سلام و درود، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان، ما توی این جلسه به خاطر اینکه وقت ویدیو گرفته نشه کاراکتر رو از قبل طراحی کردیم، برایش کردیم که وقت ویدیو رو الکی نگیریم و یک آموزشی رو میخوایم ضبط کنیم که بسیار مهمه، خیلی جزئی و کوتاه ولی خیلی براتون کاربردیه. توی اکثر ریگ هایی که من دیدم مشکل پا وجود داشته، یعنی پای کاراکتر موقعی که میخواد بره بالا ببینید رو به عقب اینجوری میشکنه، یا یکی کام ببینید رو به عقب خم میشه، در صورتی که بعد رو به جلو خم شه. اینجوری نگاه کنید، ولی این اتفاق یک درمیون مثلا امکان داره نیفته و این مشکلاتی رو توی ریگ ما برای ما به وجود بیاره. نگاه کنید وقتی پا برمیگره حالت اول، اینو وقتی میخوایم بدیم بالا، ببخشید من بگیرم روی مانیپولیت کن، میبینید رو به عقب میشکنه و این بده و یکم بالا پایین میکنیم و بعد امکان داره درست بشه. موقع انیمیت کردن این کار برای ما دردسرای زیادی به وجود میاره. چه کار باید کنیم که این مشکل رو رفع کنیم؟ این رو خوب با دقت توجه کنید که قشنگ زمینه ذهنتون بشه. ببینید وقتی میخوایم این مشکل رو برطرف کنیم کافیه که اشکالی که توی ریگ به وجود آوردیم رو رفع کنیم. این اشکال چیه؟ این اشکال رو اگر به صورت حرفه‌ای کار کرده باشید میتونید چشمی کاملا متوجه بشید. پای کاراکتر ما اصولی ریگ نشده، یعنی مثل یک شاخه همینجوری، مثل یک تیر برق همینجوری رفته بالا یا اومده پایین. خب در صورتی که پا یک خم داره، بریم این خمه رو بسازیمش با هم دیگه، نیازی همه چیز رو عوض کنید. توی همین مسیر کافیه که این رو کمی بیارید عقب‌تر، اینجا بذارید حدوداً مثلا، بعد به چرخونیدش، ببینید یه جای مناسب. بعد که چرخوندید حالا پایینی رو کاملا بشکنید، ببینید به همین سادگی پایینی رو کاملا بشکنید. یکم درستش کنم. خب یه مقدار این رو ببرم جلوتر، یک مقدار این رو بلندترش کنم، این رو بیارم پایینتر، این یکی هم بیارم اینجا سر جای درستش و این رو هم درستش کنم. حالا برای این پا هم دقیقا به همین شکل عمل میکنم. این رو میارم کمی پایینتر، این رو کمی میچرخونم، حالا ببینید یکم کمتر. این رو که الان به نظرم کمی بلند شد میارم بالاتر، این رو میارم میچسبونم بهش، این رو ببخشید این رو کمی تکون میدم جای مناسب قرار بگیره. خب این رو میارم اینجا و اوکی، این به این شکل قرار میگیره. حالا این بار اگر من پای کاراکترمو تکون بدم، میبینید خیلی راحت داره حرکتش رو انجام میده. این مشکلیه که شما توی ریگ کردن به آناتومی توجه نمی کنید. خیلی مهمه که مثلا زاویه استخوان‌های پا به چه شکل باشه. این الان خیلی راحت دیگه، بی درد سر، هر چقدر من حرکت بدم داره توی مسیر درستش حرکت میکنه دیگه، اونجوری رو به عقب نمیره. پس اگر همچین مشکلی رو براتون یه موقع توی نرم افزار دیدید به وجود اومده، حتما بیایید از این روش بنگذاریاتون رو درست کنید، چه برای دست ها چه برای پاها و حتی قسمت های دیگه بدن، و اینجوری خیلی راحت میتونید دیگه کاراکترتون رو انیمیت کنید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد که کاملا کوتاه و مفیدم بود، ممنون میشم که همین الان ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگه به انیمیشن سازی علاقه‌مند دارید حتما بیایید پلیلیست های مختلف انیمیشن سازی رو توی چنل ما ببینید. تا درود دیگر، بدرود دوستان جان.